پا تو 2 قسمت کن. توی یه جلسه کل پا رو تمرین نده. تو 7 روز هفته 2 بار پا بزن، یه بار جلوی پا، یه بار پشت پا. حالا تو جلسه‌ای که میخوای جلو پا بزنی، آخرش یه تمرینم برای پشت پا داشته باش و تو جلسه‌ای که میخوای پشت پا بزنی، آخر تمرینت یه دونه حرکت برای جلو پات بزن. الان من یه نمونه برای تمرین جلو پا گذاشتم توی این پست. میتونید ببینید که چند تا حرکت برای جلوی پا زدم و آخرش یه حرکت برای گلوت یا همون عضلات سرینی زدم که مربوط به تمرین پشت پا میشه. و ساقو تو هر 2 جلسهش تمرین بده که 2 بار در هفته ساق تو تمرین داده باشید. حرکت اول که میبینید لانگزه، شاید بعضی بگن اون برای پشت پاست. قدم رو اگر کوتاه برداری میشه برای جلوی پا.